با عرض سلام و روز بخیر خدمت عزیزان که دارن این ویدیو رو تماشا میکنن. میخوام امروز بدون طرز درست کردن یه هولدر را آموزش بدم که بتونید به این آینه وسط، حالا هر ماشین پراید بشه یا پژو، بتونید این هولدر را بتونید وصل کنید و بهترین استفاده بکنید. حالا دیدین که یه سری هولدر را یا به شیشه میذارن، حالا یا به این بغل بزنن که احتمال خب سرقتش هم هست چون شیشه رو ما میدیم پایین. ولی خب به نظر من بهترین راهش اینه که به این آینه وسط بذارین. حالا من بدون آموزش میدم با 2 تا سیم مفتول راحت بتونین این کار رو انجام بدین. ببین دوستان، شما یه دونه از این هولدر رو تهیه میکنین. حالا میتونه هولدر هم نباشه، فقط این مگنتش آهن رو بارو داشته باشه. بعد این سیم مفتولا رو به این شکل دورش میپیچین